آی کرمورا داماد مهریه همشیره رو چند بنویسم خدا قبول کنه؟ حاج آقا شما 110 تا سکه بنویسید. مبارکه. حاج آقا یه لحظه صبر کن. یعنی چی 110 تا بنویس؟ حاج آقا شما 1 میلیارد بنویس. چیه 1 میلیارد؟ حاج آقا یه دقیقه صبر کن ببینم کی گفته 1 میلیارد؟ بابا. مگه بابات قراره پول اینا رو بده؟ حاج آقا سنت پیغمبر چقدره؟ 114 تا. همین 110 تایش حاج آقا میگه بنویسین دیگه. 110 تا بنویس حاج آقا شما. حاج آقا صبر کن. ببین محمد من به تو گفتم حاج آقا به شما هم دارم میگم. تو خانواده ما اصلا سکه خوشیام نیست. طلاق و طلاق کشی میاره. شما به تومان بنویس. باشه شما بفرما. من پدر تو رو در میارم محمد. حاج آقا گوش بده چی دارم بهت میگم. شما همین 110 تا سکه رو به تومن تبدیل کن. سر سفره بخون تموم شه بره دیگه. اوکیش میکنم برام. مرسی حاج آقا. ناصر جون الان سکه رو هولوش چقدر داره میچرخه؟ حاجی والا الان 7:50 صحبتش هست. 7:50 دقیقه 110 تا اونجا سکه بده. این چقدر میشه ناصر جان تقریبا؟ تقریبا